ادامه مصاحبه با آقای مهندس احمد زیرکزاده در روز پنجشنبه 21 فروردین 1365 برابر با 10 آوریل 1986 در شهر آرلینگتون ویرجینیا. مصاحبه کننده ضیاء صفی. آقای زیرکزاده، میخوام امروز از حضورتون تقاضا بکنم که یه مقداری صحبت بفرمایید راجع به شروع فعالیت‌های سیاسی اجتماعی شما تا زمانی که وارد مجلس شورای ملی شدید به عنوان نماینده مجلس. من بعد از قضیه شهریور 20 بله. و برطرف شدن کودتای دیکتاتوری که در مملکت حکمفرما بود به فکر فعالیت سیاسی افتادم و علتش هم این است که من سابقه فعالیت سیاسی به این مفهوم داشتم که در تمام مدتی که در اروپا بودم علاقه خاصی به امور سیاسی داشتم و همیشه فعالیت‌های سیاسی رو اروپا رو مخصوصا فرانسه رو دنبال می‌کردم، روزنامه‌شون رو می‌خوندم، مجلاتشون رو می‌خوندم. تقریبا میخوام بگم که کاملا مثل یک فرانسوی به اوضاعشون وارد بودم و همه چیز می‌دونستم که در مجلس چه خبره، در کنگره‌های حزبی چه خبره. همه حقیقتا علاقه من بودم و خیلی به اصلا به این امور علاقه داشتم. این است که به مجردی که آزادی پیدا شد و فعالیت شروع شد بنده شروع کردم. البته اولین فعالیتم که جنبه سیاسی هم ندارد در حقیقت همون کانون مهندسین بود، اعتصاب کانون مهندسین که در اونجا بنده که سابقه در تهران نداشتم و آشنایی زیاد نداشتم، اونجا کم کم خودم رو تا یک اندازه به محیط طبقه تحصیل کرده ایران و مهندسین و این دانشگاهیان و اینا شناسوندم و در کمیته مرکزی باشگاه انتخاب شدم و تا آخری هم که باشگاه من میرفتم، یعنی تا مرداد 2032 همیشه عضو کمیته بودم. از همون موقع به فکر فعالیت سیاسی بودم و در همین باشگاه هم با مهندس فریور آشنا شدم. بله. و خب من یه طبیعتی دارم که مخصوصا دنبال دوست خیلی میگردم، از رفاقت و دوستی اینا خوشم میاد. اون زمانم ماها همه اون زندگی همه جوانهایی که در اروپا تحصیل کرده بودن اطراف مای 53 تومن، یاد تو نمیدونم شنیدید یا نه، 53 تومن حقوقشون میدادن. این است که همه زندگی خیلی محقری داشتن و بزرگترین تفریحشون بود که با هم بشینن و بگن و بخندن و حد اکثر یه چای توی قهوه خونه بخورن، یه بیش از این چی نداشتن و بیش از این هم تفریحی وجود نداره. این است که خب رفاقت و آشنایی نقش بزرگی بازی میکرد. فریور در مابین مهندسین وزارت پیش هنر که بیشتر مهندسین ایران در اونجا بودن یک شهرت خیلی زیادی داشت و مورد علاقه بود و همین رفاقت و اینا، چون موقع سیاست در بین نبود، همین رفاقت و اینا دوست زیادی داشت و من از دوستی او باعث شد که با دوستان او هم آشنا شدم و از این محیط قانون مهندسین و از این دوستی های فریور و با دوست هایی که خود من در اروپا داشتم، چون من در ایران حقیقتا کسی نمیشتم، من جوان بودم که از ایران رفتم بیرون و 9 سالم بیرون بودم، کسی نمیشناختم. از دوستانی که در اروپا داشتم در فکر تشکیلات سیاسی افتادیم. البته امتحانات متعددی کردیم، مثلا من اول این در اون در خیلی زدیم، مثلا من یادم با این آقای مهندس حسیبی، یک آقای نوبختی بود که اون موقع در مجلس 13 شهرت داشت. اون زمان هر کس که به رضا شاه میپرید ما مورد مشهور میشد و مورد علاقه قرار می‌گیرم. این هم یکی دوتا نطق کرده بود بر ضد
رضا شاه و مورد توجه بود و میگفتن که خیلی دسته‌ای دارد، سیاسی حزبی دارد. و این بود که ما اولین فعالیت سیاسی مون این بود که بریم این آقا را پیدا کنیم و اگه دسته سیاسی دارد داخل دستش بشیم. حالا این حکایت میکنم که ببینی که ما از کجاها شروع کردیم. رفتیم خدمت این آقای کوچه پس کوچه هایی بود که من حقیقتا بعدها هیچ وقت نتونستم پیدا کنم. این مردی که وکیل مجلس هم بود و یا توی این کوچه پس توی خونه محبری زندگی میکرد و در کدوم قسمت تهران ها؟ هیچ یادم نیست، هیچ یادم نیست. میدونم که کوچه پس کوچه هایی بود و عجیب و غریب حقیقتا، شاید مثلا محل عربا شد اونجا و یه هم چیزایی. اونجا رفتیم و این آقا از طرز صحبتش بالاخره من اینطور، یعنی ما دوتایمون اینطور دستگیرمون شد که یا به علت اینکه اون میترسید هنوز از اوضاع یا اینکه اصلا طرز فکرش طرز فکر فراموش خانه و این چیزا بود، یه افکار چیزای اسرارآمیز و جلسات مخفیانه و نمیدونم اسرار و اشاره و ایما و از این چیزایی که تو رمان‌های پلیسی آدم میبینه، از این چیزا در ذهنشه. حقیقتا یه که حرفی که به مزاق ما و که در بالاخره یه چیزایی میدونستیم، چندین سال اروپا بودیم، از حزب از نمیدونم سوسیالیسم از کپیتالیسم اینا یه کلماتی او اصلا یه از این در این دنیا نبود، یه حرفای اینجوری میزد. آمدیم و دیدیم نه، گفتیم نه بابا این مرد حزب سیاسی ما نیست. حالا من نمیدونم که آیا حقیقتا او میترسید هنوز که جرأت نمیکرد یا حقیقتا اصلا تشکیلات سیاسی نداشت، یه بهانه بود، نمیدونم. حقیقتا ما دیگه دنبالش نرفتیم. بعد در صد برآمدیم، چون اون زمان اصلا مفهوم سیاسی در ایرانیان یا ما اینطور فکر میکردیم به این اندازه رشد نداشت. چیزی که بیشتر از همه مردم شکایت ازش میکردن فساد دستگاه و دزدی و نمیدونم نوکری خارجی و این مسائل بیشتر مورد بحث مردم بود. ایده های باز ایدئولوژیک کسی بحثش رو نمی کرد یا شاید اصلا درکش رو نمی کرد. اکثر که درکش بشن در محیط تحصیل کرده هم زیاد بحثش نبود، بیشتر صحبت همین فساد و دزدی و رشوه های اداری و همون چیزایی که از دستش در زمان رضا شاه مینالیدن. این بود که همه میخواستن اول کسی خوب بود، کسی مورد توجه بود که برنامهش برنامه تسلیه دستگاه، برنامه بیرون ریختن فاسدها و این چیزا باشه. این که ما اولین فکری که به ذهنمون رسید تشکیل یک دسته برای مبارزه با فساد آمدیم و اسم اونو گذاشتیم جبهه پاک. این لغت جبهه از اونجا سابقه داشت در ذهن ما، جبهه پاک. که در اون جبهه پاک من اگه درست خاطرم باشه فریبر بود، حسیبی بود، من بودم، خوب خاطرم مرحوم نجم الملک بود، چون نجم الملک معروف بود به آدم سال درست بودن و پاک بودن، نمیدونم یه بیستیت هایی بودن که مشهور بودن و ما اینجا میرفتیم و خب برای مبارزه بر فساد هم همه حاضر بودن اسم بنویسن. ولی خب این نه جنبه سیاسی داشت نه حقیقتا میتوانست نتیجهی بده، تا اینکه انتخابات دوره چهاردهم پیش آمد. انتخابات دوره چهاردهم این وضع را پیش آورد که دو نفر از مهندسین ایران، مهندسین من جمله آقای مهندس فریبر و آقای مهندس گنجه‌ای کاندید شدن. مهندس فریبر به علت همین که در این کانون مهندسی رئیس کمیته مرکزی بود و فرد همیشه جلو بود و از همه بیشتر مشهور بود. مهندس گنجه‌ای هم به واسطه اینکه اون بابا شمل رو در می آورد و رضا گنجه‌ای به واسطه بابا شمل مشهور شده بود. این دوتا کاندید شد. خب ما ها که طرف رفیق، اصلا ما رفیق چی بودیم؟ رفیق فریبر بودیم. ستاد انتخاباتی فریبر رو تشکیل دادیم. بالاخره چیزی که بایستی الان ذکرش رو بکنم،
اشخاص مختلفی بودن، بیشتر مهندسین بودن، ولی اولین دفعه ما اینجا با آقای مکی برخوردیم که مکی به عنوان اون وقت میشود حسین مکی به عنوان همراه، نمیدونم حالا فریبر از کجا باشه آشنا شده بود، اونه هیچ یادم نیست، یعنی به ذهنم نیست الان، خلاصه به عنوان رفیق فریبر و جزو ستاد انتخاباتی فریبر برای فریبر با ما همکاری میکرد و از اونجا با هم رفیق شدیم. و البته این مثل که اونجا همیشه اون موقع انتخابات مود بود، یک لیست 12 نفری با ائتلافی درست کردیم که من جمله، البته اون رضا گنجایی هم جز اون ائتلافی بود، اسم دکتر مصدق هم که اول بار بود و چند تای دیگه هم به ملاحظات این که گفته بودن به ما رای میدن ما به اونا رای میدیم، بالاخره لیست 12 نفری رو درست کردیم. در حال مهمش این بود که مصدق بود درش مسلمن و این دوتا مهندس بودن، حالا دیگه هم نشتر بود برای مهم نیست، یادم هم نیست. در این انتخابات ما موفقی پیدا کردیم و خب البته نمیخوام بگم مصدق روی فعالیت ما انتخاب شد، ولی مسلماً فریبر قسمت عمده انتخاباتش مدیون فعالیت ما مهندسیم بود. خود من مثلا من میدونم که در خانواده من، خب خانواده همه باسواد بودن، زن و مرد و بچه همش رأی می نوشتن و میدونم که اونجا رأی می نوشتن می دادن به مردم که این رأی ها بنوشتن و خدا می دونم برای خود ما چقدر رأی اومد بیرون. و خب این یک موفقیت بزرگی برای ما بود و حقیقتا این موفقیت فوق العاده ما رو تشویق کرد. این بود که با خودمون، من خوب خاطرم است که این استدلال رو کردم، گفتم اگه ما توانستیم یک وکیل به مجلس بدیم میتوانیم هم یه حزب سیاسی درست کنیم. و با همین آقای مهندس فریبر و یک عده 20 نفری دیگه، حالا درست خاطرم نیست، بعد اسمای بعضیاش در ذهنمه، مرحوم شفق بود، مرحوم معظمی بود، مرحوم عبدالله معظمی بود، اون عبدالحمید زنگنه بود، از 4 نفر بودن که بعد رفتن مجلس، یکی عبدالحمید زنگنه بود، یکی او بود، اون وقتش شفق از استاد شفق و دکتر جناب از دانشگاه بودن، یه عده مهندس، عده زیادی مهندس توشون بود. و این ما حزب ایران رو به این ترتیب تشکیل دادیم در مثل اینکه 22 سال 1322 این دوره. البته حزب توده تقریبا 1 سال قبل از ما تشکیل شده بود و ما حزب ایران رو به استناد اینکه نمیخوایم با روس باشیم، نه با انگلیس، نه این طرف نه اون طرف، روی این ایده وسط حزب ایران درست بود که حزب کاملا ملی و ناسیونالیست بود، البته با تانداسهای چپی، تانداسهای سوسیالیستی، ولی ناسیونالیستی. و این حزب البته به علت اینکه خب البته نه سر پول زیادی داشتیم و نه کسی بهمون کمک میکرد، برای اینکه خب به خارجی که بستگی نداشتیم مدت نداشتیم، ولی خب به هر جون کندنی که هست خودمون رو میرسوندیم. روزنامه اونم در میاد مرتب، البته مرتب در نمیاد ولی در میاد، در حال که روزنامه که شما اولیش روزنامه بود به اسم شفق، به صاحب امتیازش هم دکتر شمس الدین جزائری بود و بعد از اون روزنامه جبهه بود که سامتیازش من بودم. و بعد از اینکه، ولی خب مرتب اینا توقیف می شدن، دوستان هر کدامشون روزنامه داشتن در اختیار ما می گذاشتن و ما به عنوان حزب همیشه در انتخابات مداخله می کردیم. البته امید نداشتیم انتخاب بشیم، ولی وظیفه خودمون می دونستیم که حضور در انتخابات داشته باشیم. این است که در هر دوره 15 هم در دوره 16 هم ما فعالیت انتخاباتی داشتیم و در هر دو دورم من از حزب ایران کاندید بودم، کاندید حزب ایران بودم. شما اولین باری که برای مجلس شورای ملی شدید در دوره 17 هم بود.
جبهه ملی برسیم به اونجا. من میخوام از حضورتون تقاضا بکنم که اگر شما خاطراتی دارید از دوران ائتلاف حزب ایران با حزب توده و جریان آذربایجان، من خیلی مایلم که این رو جریان روایت شما رو بشنوم. جریان حزب توده و به ائتلاف حزب توده و ایران یک جریان خیلی طولانی است و علت اولا که عرض کردم حزب ایران یه حزبی بود ناسیونالیست، بله، و البته با افکار طرف چپی و سوسیالیستی، یعنی در عین اینکه ما سوسیالیست بودیم عقاید اجتماعی عدالت اجتماعی و نمیدونم به نفع طبقه فقیر کار کردن و این بر ضد دیکتاتوری و این مسائل مسائلی بود که همیشه ما مطرح میکرد، طبقه کارگر و اینا مسائل بود که ما همیشه مطرح میکردیم، به طوری که در دوره 14 و حتی در دوره 15 و 16 همیشه در تمام این ادوار اگر شما جنبه اون که مربوط به مسائل شوروی اونو کنار میگذاشتید، در خیلی از مسائل داخلی ایران وضع روش حزب توده و روش حزب ایران تقریبا یکی بود، یعنی اکثر روزنامه‌های اون زمان ایران و دستجات غیر از حزب عدالت و یه دسته دیگه اکثرا همین حرفا رو می‌زدن، به داد مردم برسید، به کارگر وضع کارگران باید درست بشه، همین حرفا رو می‌زدن. این است که یک جبهه مثلا بقایی که بعدها یه جبهه ضد توده اینطوری گرفت، هیچ وقت این همچی جبهه‌ای وجود نداشت، این رو همچی وضعیتی در اوائل البته نبود، مخصوصا در سال 23 و 24 نبود همچی چیزی، ولی یک قضیه پیش آمد که البته در حزب ایران هیچ کسی شاید ازش اطلاع نداشت و اون این است که به یک علتی که هنوز بر ما معلوم نیست، فریور بیشتر از اون چیزی که باید با توده یا مربوط بود، یعنی حقیقتا بعد از اینکه ما وقایع بعدی را دیدیم و در انتخابات دوره 17 هم در لیست توده ها بود و چیزای بعدی که دیدیم متوجه شد، ولی اون موقع هم درست متوجه نبودیم، و به طور که یک دفعه او ما را در مقابل تقاضای ائتلاف حزب توده گذاشت. البته کمیته مرکزی به شدت با این عمل مخالفت کرد و داد و قال زیادی پیدا شد و بالاخره کمیته مرکزی 3 نفر رو مأمور کرد که بره ببینن این حزب توده یا چی میگن، در یک کمیسیونی تشکیل بشن که ببینن حزب توده یا چی میگن و نظرات اونا رو اعلام بکنن. این 3 نفر عبارت بودن از 4 نفر مثل یه بودیم، درستان 4 نفر، آقای فریور بود، آقای صالح بود، آقای سنجابی بود و من، و خوب خاطرم از رفتیم منزل کشاورز، دکتر کشاورز، فرمون کشاورز، حالا از طرف اونا کی بود هیچ دیگه خاطرم نیست، بله از طرف اونا رو خاطرم، ولی میدونم که منزل کشاورز بود، بله، برای اینکه بحثی که الان به قضیه بعدی که میگم یادمه. در اونجا مطالبی که مطرح شد، اونا از ما گفتن که با ما که چیز هست، ما فقط اولا ائتلاف میخواییم. خب ائتلاف البته در عرف سیاسی امر مهمی نیست، احزاب همیشه با هم ائتلاف میکنن، احزاب چپ اکثرا با هم ائتلاف کردن، و از طرف دیگر اونا یک چیزی میخواستن که برای ما دردناک بود، و اونا میخواستن که شورای متحده کارگری را ما چی اصلی ارگان اصلی کارگرا بشناسیم، بله. همچنان عبارتش یادم نیست، منظورشون این بود که میخواستن بگن شما تشکیلات کارگری نداشته باشید، یا اگرم دارید باید در اختیار برن جزء شورای متحده، یه همچین مفهومی درش بود، و این برای ما، ولی باقیش چیزایی هیچ مهمی نبود، ما با درس مبارزه با دیکتاتوری نمیدونم قوانین عدالت اجتماعی و چیزایی بود که خب ما همیشه هر روز میگفتیم، تازه اینش قضیه برامون خیلی سخت بود. و
البته در اون جلسه خب گفتیم باید بریم با کمیته مرکزی صحبت بکنیم و نشد. من اینجا رو یه به شما میگم که خوب خاطرم هست، من وقتی که آمدم بیرون فکر کردم خب حالا چیکار میشه کرد، چون من در اونجا احساس کردم که فریبر کاملا با این عقیده موافقه، صالح و سنجابی هم به نظر من موافق اومدن. من دیدم که خب با گرفتار یک بحران بزرگی داریم میشیم، برای اینکه اگر چنانچه ما بخواهیم جدن این با ائتلاف رد بکنیم، اولا که حالا صرف از اینکه آیا رفتار فریبر چطور خواهد بود و انعکاسش روی رفقای حزبی اونها چه خواهد بود، دو خطر برا ما داشت. یک خطر که اول تازم احساس کرده بودیم مدت ها بود این بود که کارگرهای ما رو اذیت بکنن، توی داشتن میکردن، مدتی بود که کارگرهای ما رو در کارخانجات اذیت میکردن. و این که ما کارگرهای توده یا کارگرهای توده ای اذیت میکردن، مهندسینمون رو اذیت میکردن، و خب ما تا حالا با در مجلس وسیله فریبر که بابا اینا رو بگو باشون صحبت بکن رفع و رجوع میکردیم، ولی وقتی که این نزاع پیش میامد دیگه این وسیله هم از بین میرد و خب حقیقتا ما در مقابل اینا بلا دفاع بودیم. من این میگم منظر کشاورز به خوب خاطر است، من سر چهارراه پهلوی و شاهرضا ایستاده بودم و با خودم فکر میکردم به خودم چی بکنم. یک دهل به رحزم به از فکرم، خب من میدونم موقع چند سالم بود، البته سال زیاد داشتم، 28 سال داشتم، ولی از سیاست ایران حقیقتش چی نمیدونستم، چی بکردم که اول گفتم برم پلو شاه، بعد گفتم که شاه که من رو نمیپذیره که، البته بعدها فهمیدم که میرفتم میپذیرفت، ولی در اون لحظه من با اون فکر که قدیم از شاه و رضا شاه و اینا تو کلم بود، بودم شاه من رو نمیپذیره که برم چی بگم. البته شاه هم سعدآباد بود، ولی خب من تابستان بود آخه، ولی مهازاد فکری بودم که من رو که نمیپذیره. بعد بگفتم برم پلو قوام السلطنه، این بزن گفتم بله میرم برم. بعد یه دفعه گفتم پسر تو اینجاست که میگم شعار چقدر آدم رو اذیت میکنه، گفتم پسر تو خود داشت همیشه میگی سوسیالیست، میری به یک مرتجع فئودال قدیمی پناه میخوای ببری؟ آقا این که هیچ سوسیالیستی به تو نمیبخش اگه همچی کاری بکنی، اگه میتونی کاری خود بکن، و الا رفتن پلو اونا فایده نداره. خب حالا نمیدونم در این عمل خطا کردم یا بارها با خودم بگم آیا خطا کردم یا خوب کردم، نمیدونم. خلاصه منصرف شدم و گفتیم که نه، میذاریم به تصمیم کمیته مرکزی، هرچی کمیته مرکزی تصمیم گرفت ما عمل میکنیم. اتفاقا تو کمیته مرکزی البته وزن سنگینی بود، صالح و سنجابی و فریبر وزن بزرگی بودن، تصویب کرد ائتلاف و خب ائتلاف امشب تصویب شد و حالا بسکی حالا نمیدونم صبح بود، بالاخره میدونم که این قضیه که میگم فردا شبش اتفاق افتاد با قبول کردن پیشنهاد حزب توده در نه دیگه در بله مواد ائتلاف رو تصویب کرد. فردا شبش از عصری ما دیدیم که حزب شلوغه، حزب شلوغ است و سر و صدای افراد حزبی بلنده، یک کمیته به چون این کار کرده، سالن حزب کم کم پر شد و داد و قال بچه ها بلند شد. یک دفعه من احساس کردم که این نیرو رو ما در نظر نگرفته بودیم که غیر از کمیته نیروی افرادم هست. داد و قال به اندازه شدید شد، حالا کمیته مرکزی هم تشکیل شد و آمدن، ولی دیگه اصلا همینطور نمیدونن چیکار کنن. و حقیقتا من بدون تعارف میگم هیچ کدامشون جرأت روبرو شدن با افراد رو نداشتن،
جاتمی میکردن برن. بالاخره یگانه کسی که فدا کردن من بودم، گفتم برو برو ببین چیکار میتونی بکنی. من آمدم در بالاخره یگانه کاری که میدم بکنم باید حزب نجات بدم. اینا همه حرفه، ائتلاف و سرش بخوره، نمیدم این فریبه رو اینا، هم به جای خود حزب باید نجات داد. یک ساعت حرف زدم و بعد از یک ساعت حزب موند، البته ائتلاف هم سر جاش موند، ولی من به رفقای حزبی ثابت کردم، چون راستوسی بهشون به ذهنشون اینطور رفته بود که ائتلاف یعنی ما با حزب توده یکی شدیم. من بهشون نارکم که هم چیزی نیست، ما شخصیت خودمون را داریم، هر لحظه هم که خواستیم ازشون جدا میشیم و این یک بر عمل موقتیه و هیچ گونه دوامی ندارد و برای یک موقع خاصه. این در صداها که خوابید جدا خواهیم شد. و البته یک عده جزئی چند نفری از حزب جدا شدن، به اسم حزب وحدت ایران تشکیل دادن، اون دکتر شمشدین جزائری و خلعت بری و اینا سرشناساشون بودن. ولی خب حزب اونا بیشتر از 5-6 ماهی طول نکشید و بعد از بین رفتن. بله با بعضی هاشون ما هم رابط دوستانمون هم برقرار هستن و اتفاقا یه چند نفرشون اینجا امریکا هستن، گاهی من تلفن میکنن و از راجع به اون ایام صحبت میکنیم. بعد این ائتلاف حقیقتا محازا با همینا که بنده به خودم میبالم که حزب را نجات دادم، ولی خب ضربه سختی به حزب زد. ولی مخصوصا در شهرستان ها، یکی این که در شهرستان، برای این که در شهرستان ها، در تهران ما توانستیم رفقا رو متوجه کنیم که ائتلاف با یکی شدن با حزب فرق داره و ما داخل حزب تود نشدیم. این چیزها رو توانستیم حالی کنیم و جلو این سوء تفاهمات رو گرفتیم. و هر وقتم که یکی سوء تفاهم واسش ایجاد میشد، خب دم دست بود و با هم صحبت میکردیم و برطرف میشد. شهرستان ها تفلک ها این وسیله رو نداشتن. افراد حزب توده بهشون حمله میکردن و میگفتن نخیر اصلا شما جزء ما شدید و بیشتر تحریک میکردن در این جهت. به طوری که اولا ما 2-3 تا شعبمون رو از دست دادیم. اونهایی هم که موندن ضعیف شدن، حقیقتا ضعیف شدن و خیلی از نیروشون رو از دست دادن. و در خود تهران هم ما البته ترقیمون خیلی کنتر شد و مسلما ما از این عمل خیلی لطمه دیدیم. حالا من نمیدونم که اما این اگر این به هم زده بودیم بقامون، فقط با ساختن بقام السلطنه مؤثر بود، چون توده یا پدرمون رو در می آورد. ولی خب آیا صلاحمون، آیا اون وقت ما دیگه همون حزب ایرانی بودیم که میخواستیم باشیم اگه بقام السلطنه ساخته بودیم، یا سرنوشتمون میشد مثل حزب دموکرات؟ نمیدونم، شاید میتونستیم شخصیت خودمون رو حفظ کنیم، نمیدونم. خلاصه این کار ما رو کشوند به بدبختی بزرگتری و اون قضیه دموکرات آذربایجان بود که اون به مراتب بدتر از این بود. برای اینکه حالا اینها حزب توده این عمل را کرده بود، این نیرنگ را زد که تا آخرم همیشه هیچ وقت اولا نه خودش رو کمونیست گفته است، نه ضد سلطنت گفته است، نه ضد مذهب گفته است. و در حقیقت همطوری گفتم، شما اگر موضوع های طرفدار شور که از شوروی طرفداری کرده است، مثل موضوع نفت، موضوع کافتارانزه، این چیزهای از حزب توده بردارید، همون حرفایی است که همه میزنن و بنابراین هیچ چیز غیر طبیعی درش نیست. و بنابراین میتونست حزب توده خودش رو پهلوی یه عده زیادی از افرادش، به یه عده زیادی از سمپاتیزان ها، به یه عده زیادی از مردم عادی به عنوان حقیقتاً یه حزب ملی جا بزنه و همطوری جا زده بود. و مسلماً علت این که حزب توده توانست این جمعیت را جمع بکنه، یکیش برای اینکه عده زیادی باور میکردن که حقیقتاً حزب توده حزب ملی است.
و بعدها که خود سرانشون چیزا رو گفتن و اینها معلوم شده فهمیدن که چه حکایتی است، مثلا سر قضیه مصدق میشدن بابرشون رفت. ولی در هر حال اکثرا اون موقع اینطور بود، بنابراین این قضیه اطلاق ما حقیقتا میتونستیم تحملش بکنیم، ولی این آذربایجان دیگه حقیقتا خیلی مشکل شد. فقط ما در اینجا توانستیم به یک نحوی این قضیه آذربایجان رو تعبیر کنیم، و اون این است که به هیچ وجه ما حاضر نشدیم قضیه آذربایجان رو به عنوان یک واقعه محلی تلقی کنیم، و همیشه در اعلامیه‌های خودمون، در مذاکرات خودمون، به عنوان اینکه آذربایجان به نفع تمام ایران صحبت میکنه و منظورش ایران است و به هیچ وجه صحبت محلی نیست، به این عنوان همیشه هر وقت طرفدار ذکرم طرفداری را روی این زمینه کردیم. و من مخصوصا خاطر این همین دفعه که آمدم رفتم اینجا در کتابخانه دانشگاه، در کتابخانه کنگره، و این روزنامه های جبهه رو که این راجبه این ایام چی بود نگاه کردم و دیدم همش صحبت های ما همش روی این موضوع تکیه کرده است. هر جا فرصت شده ما تکیه کردیم که ما قضیه، ولی خب شاید این ما خودمون دل خوش میکردیم. وقتی که آقا پیش بری به تهران اومد، شما با ایشون ملاقات کردید؟ من در مذاکرات شرکت نه، من اتفاقا نمیدونم به چه علت من شرکت نکردم در اون مذاکرات، که فقط فریور و سنجابی و صالح شرکت، ولی میدونید چندین مهمانی شد، یک مهمانی در حزب دموکرات شد، یک مهمانی در کلوب حزب توده شد که من در اون شرکت داشتم، یک مهمانی هم مختصری هم ما در حزب ایران کردیم که من در اونجا صحبت کردم. و مخصوصا در اونجا، باز حالا من در خاطرم نیست که چه جور مطلب بیان کردم، ولی در اونجا به خوبی همونجا در نوت خودم گفتم که شما نماینده ایران هستید، یه همچین مطلبی، چون خاطرم هست که این مرحوم این خسرو هدایت که اون وقت مثل این که چی بود اون ایام حزب قسمت کارگری حزب دموکرات اداره میکرد و اون هم مهمان بود، دو سه روز بعد من دیدمش تبریک من گفت کن خوب حرفت زدی بالاخره. و نه ما میگفتیم، ولی خب بالاخره یک عملی است که یک عمل هست که ما در این ماجرا در طرف با حزب توده بودیم تا طرف قوام السلطنه. این حقیقتی است. آقای زیرک‌زاده، حالا بپردازیم به فعالیت انتخاباتی شما برای ورود به مجلس 17. چگونه شد که شما تصمیم گرفتید که کاندید تهران بشید برای ورود به مجلس شورای ملی؟ به شما همونطور که عرض کردم، من در همه ادوار کاندید بودم. بله. و خب این دفعه هم کاندید شدم، ولی اون دفعه قبل موفق نشدم. اون دفعه اول موفق نشدم، ولی این دفعه کاندیداتور من دو جنبه داشت، یک کاندید حزب ایران بودم، یک کاندید جبهه ملی. بله. و جبهه ملی لیستی داد، لیست 12 نفری داد. بله. که من هم در اون لیست بودم. بله. و اون لیست 12 نفری تقریبا همشون انتخاب شدن. بله. ملاحظه میکنید؟ و من در حقیقت میخوام بگم که من علت اینکه این دفعه انتخاب شدم برای نهضت جبهه ملی بود. بله. اگر نهضت جبهه ملی بود نبود، به احتمال قطعی این دفعه هم نمی‌شدم. بله. من خودم رو فریب نمیدم. این نهضت جبهه ملی و اون حرارتی که برای جبهه ملی وجود داشت، هر که تو لیست جبهه ملی بود بهش رأی میدادن، خب منم رأی دادم. شما در واقع در اون مبارزه انتخاباتی با روبرو شدن با رقبای دیگه و این حرفا در یعنی شما در ایران مبارزه انتخاباتی هیچ وقت اینطور نبوده. بله بله. نه اینکه این دفعه با هیچ در مبارزات انتخاباتی در ایران عبارت از این بوده است که هر آقایی کاندید می شده
یه بساط سوری پهن میکرده، یه دیم بدن خونش، یه چای میخوردن، نون میخوردن و میرفتن. در زمانی که ما آمدیم و جوانترها آمدن و احزاب درست شد، ما گاهی اوقات کنفرانس های در حزب احزاب رو میذاشتیم، کنفرانس میدادیم، یا اینکه یک میتینگ های راه میداختیم تو شهر، اگر جمعیت میبرن صحبت میکردیم، ولی مناظره و بحث و اینها هیچی در عادات و رسوم انتخاباتی ایران نبوده است. هیچ وقت، یعنی اون طرف اصلا جرأت نمیکرد که بیا صحبت بکنه. حقیقتش میخواد این بود، اون طرف جرأت نمیکرد بیا صحبت کنه، چیزی نداشت بیاد بگه. من خب شما در انتخابات دوره 17 لااقل با کاندیداهای حزب توده طرف بودید. کاندیدای یعنی کاندیدای حزب توده هم اونا هم تو هم برای خودشون نوتول باشون، ما تر اصلا کار نه اونا ما رو میگیم نه اونا ما رو میدن، اونا سی خودشون انتخاب فعالیت می، ما سی خودمون فعالیت میکردیم، روبرو اصلا نشدیم که مثلا یه مبارزه انتخاباتی باشه، مشاجری باشن در مثل اینجا، مثل اینجا، مثل اینجا تلویزیون که مثلا نماینده اونا بیاد در اروپا میکنن، نماینده اینا حرف میزنن، نماینده اون میاد حرف میزنه، با هم مناظره میکنن، اون هم چیزی نبود. اونا برای خودشون میرفتن نوت میکردن، میتینگ میدادن، ما برای خودمون میرفتیم نوت میکردیم، میتینگ میدادیم. و اون وقت آرا هم چی کاملا نت جدا بود، سری اول جبهه ملی بود، سری دوم توده. آقای زیرک زاده، من یک سری نهادها رو نام میبرم و میخوام از دوستان تقاضا کنم که هر کدوم اینها رو لطف بفرمایید که چه نقشی در نتیجه انتخابات داشتن و برای اعمال نفوذ در نتیجه انتخابات از چه روشهایی استفاده میکردن. دربار، ارتش، رکن دو، وزارت کشور، سفارت‌های خارجی و یا سایرین، اگر احیانا من نام نبرم. اوه خیلی خوبه، یکی یکی بس ببرید. من اول به طور کلی گفتم که برای اینکه شما داده بودید شروع کنیم از دربار. بله، دربار نفوذ مداخله دربار در ارتش در انتخابات، در انتخابات یک تابعی است از قدرت دربار در ارتش و در مملکت. اگر اگر دربار قدرت زیادی داشته باشد مثل رضا شاه، اصلا دستور میده به ستاد ارتش، و حتی اگر که قدرتش مثل رضا شاه و اواخر سلطنت محمد رضا شاه باشه، دستگاه کشوری هم همونطور، عین اون که اون میگه اصلا صندوق در میاد، اصلا دیگه انتخابات به معنی دموکراسی مفهومی ندارد. بله. یعنی به عقیده من اونجایی که دولت در انتخابات مداخله میکنه اونجا دیگه دموکراسی شوخیه. بله. مسخره است، یعنی هر اسمه. و دربار اگر این قدرت داشته باشه، اجالتا در ایران این رسم شده بود، حالا از زمان رضا شاه رسم شد که در انتخابات به وسیله ستاد ارتش، اگه قدرتش هم خیلی زیادتر باشه به وسیله رسمن دیگه، وسیله وزارت کشور و ارگانهای رسمی عمل میکنه و دستور میده فلانه بیاد بیرون، مثل هر دستوری که برای هر کاری میده. ولی اگه نداشته باشه، مثلا دوران اوائل سلطنت محمد رضا شاه که این قدرت رو نداشت، ارتش رو در اختیار نداشت، وزارت خونه رو در اختیار نداشت، اون وقت خیلی محدوده، بسته به این است یه مقداری حتی باید شاید پول بده، شاید خرج باید بکنه. خود شاه به خود من گفت که فریور، در انتخابات فریور من سهم بزرگی دارم. من حقیقتا تعجب کردم. در چه تاریخی آقا اینو به شما گفت؟ چه سالی؟ در تقریبا 27 و 26 و 27 و 28 اون دوران. بله بله. من یک دفعه فقط ملاقاتشون رفتم. حالا یادم 28 این دوران بود. بعد در حال هنوز سنا تشکیل نشد و راجع به سنا صحبت کرد. بله. و من حقیقتا تعجب کردم، برای اینکه من فکر می‌کردم که فریور رو ما انتخاب کردیم و مردم انتخاب کردن. ولی هرچی فکر کردم به ذهنم آمد که این ادعا نباید درست باشه، مگر اینکه یگانه چیزی که من دم اون موقع شاه حقیقتا میتونست درش اعمال نفوذ بکنه کارگران تخشایی بود، گورخانه، که شاید در حدود 3-4 هزار رای بود، 2-3 هزار رای بود، اگر میتونست
که اونم من مطمئن نیستم. منظور نظر شما دوره 14 بوده؟ بله فریبا دوره 14 بود. بله یعنی حقیقتا شاه به اندازه یک مثل یک سرمایه دار با نفوذ عمل میکرد. بله تا این حدود نفوذش کم میشد وقتی که قدرت نداشت. پس ما برای قدرت شاه از این، ولی هیچ وقت از عدم مداخله میگه. حتی دوران کاندیدای تهران و فریور را هم او ادعا میکرد که من درش دست داشتم. حالا دیگه شهرستان ها و اینا که جای خود داره. بنابراین هیچ وقت دربار از مداخله در انتخابات دست بر نداشته است. این تردید متعین در دوره 17؟ در دوره 17 البته، منتظر در تهران نتونسته، ولی در شهرستان دیگه کرد. هر جا توانسته کرده، اونجا که نکرده نتونست. ملاحظه میکنید؟ برای اینکه خیلی ساده است، دربار مثل هر صاحب نفوذ دیگری میخواست مجلس رو در اختیار داشته باشد دیگه. وقتی مجلس قدرت داره، همه میخوان این قدرت رو در اختیار داشته باشن دیگه. خیلی طبیعی است دیگه. ارتش و ارتش وسیله اعمال، ولی ارتش به خودی خود در اون مواقع در این تاریخ ایران بیتونی، ارتش به خودی خود یک سیاست مشخص خودی ندارد. یعنی من وقتی میگن ارتش در سیاست مداخله میکند، من درست در ایران اینو نمیفهمم. یعنی به این معنا که میفهمم مثلا در ترکیه شاید ارتش یک سیاست شخصی داره، یعنی جنرال های ارتش دور هم بشنن یه سیاستی برای مملکت در نظر بگیرن و بعد بریس رئیس جمهور تحمیل کنن و یه همچیز رو در ترکیه شاید میبینم، ولی در ایران من همچیز رو نمیبینم. برای اینکه اولا حالا کار ندم راجع به نمیبینم خلاصه. و بنابراین اگر ارتش سیاستی رو دنبال میکند، اون سیاستی است که شاه بهش میگه دنبال کن. یعنی ارتش در دنبال فرمان شاه در سیاست مداخله میکنه، ولی خودش ابدا نمیکنه. پس وقتی ما میگیم ارتش مداخله میکنه، یعنی به دستور شاه مداخله میکنه. ولی من شاه معتقد نیستم که در ارتش به خودی خود مثلا فلان سرلشکر دلش میخواد اون یکی انتخاب کنه، برای اینکه در برای اینکه اون وکیل هیچ رولی در زندگی اون سرلشکر نداره. ارتفاعش، درجهش همیشه دست شاهه. لازم میکنید اون وکیلش تأثیر در زندگیش نداره. رکن دو هم همینطور. رکن دو هم به دستور شاه عمل میکنه. یعنی هر چه در دربار عمل میکنه به دستور شاه، در ارتش عملی به دستور دربار. وزارت کشور وزارت کشوری موضوع دیگری است. وزارت کشور تا زمانی که شاه یک تسلط 100% بر مملکت نداره، اون موقع در تحت بیشتر نظر سیاسی دولت رو مراعات میکنه و اونم خیلی میتونه مداخله کنه و میکنه. هم مثلا در زمان قوام السلطنه اون همیشه پوشش میکرد که وزارت کشور رو در موقع انتخابات داشته باشه، برای اینکه در انتخاب هیئت اسمش هم یادم رفته، اون هیئتی که در اونایی که در انتخابات رسیدگی میکنن نظارت و اینا همه دخالت دارن، مامورینی که صندوقا را مراعات میکنن، مأمور شبانه هستن که از نظر وزارت کشور هستن، همه اینها وزارت کشور درش دست داره و میتونه به وسیله اینها در انتخابات اعمال نفوذ بکنه. بخشدار، شهردار، فرماندار، اینا میتونن مردم رو بترسونن، دعوت بکنن که برید به این شخص انتخاب رای بدید، به نه ندید. الان شما بارها، ما در ایران که من بودم در اون همه اوائل می دیدم که شکایت وکلا که فلان شهردار یا فلان فرماندار چطور به نفع رقیبشون کار می کرده و این همه کارهای وزارت کشوره که وزارت کشور خیلی دخالت میکنه. سفارت های خارجی والا من نمیدونم، بلکه من از طرز کار سفارت خارجی های سر در نمیارم، یعنی در نمیارم که فقط روی استنباط میگم. برای اینکه ایرانی یا منطقه همه کار در سفارت خوراست. خب من این عقیده رو البته قبول ندارم. شاید در اواخر کار قاجاریه، خب تقریبا اون همه کار دست خارجی ها بود، ولی اولا در زمان رضا شاه که تمام انتخابات دست شاه بود. ولی اگر چنون چه گمان نمی کنم انگلیس ها، اگر حالا فرض کنیم، حالا بحثش نمی کنیم فرض کنیم که این تئوری که رضا شاه
برای خاطر انگلیس ها کار میکرد، درسته آه؟ بس بنابراین مجلس برای خاطر رضا شاه کار میکنه، بنابراین انگلیس ها چه اهمیت نکنه تو مجلس کیه، همینقدر که رضا شاه را دارن برایشون اهمیت نکنه تو مجلس کی میاد، بنابراین مداخله دلیل نیست که بکنن. ولی مسلمن در موقع بعد از اشغال ایران در موقع جنگ مسلمن خارجی ها در انتخابات دخالت کردن، یعنی در ما خوب به چشم خود دیدیم که اون جایی که روسا بودن طرفدار حزب توده اومدن، اون جایی که انگلیسا بودن طرفدار انگلیسا اومدن، و اون و رسما هم میگفتن، حتی اون وکلایی که انتخاب شده بودن میگفتن که سفیر انگلیس ها نمیدن فرمانده ارتش انگلیس یا کنسول انگلیس دستور داد کار ما درست شد، پنهان هم نمی کردن. ولی این در فاصله بود که ارتش انگلیس در انگلیس و فراروس و امریکا در ایران بودن. حالا در زمان محمد رضا شاه مسلمن در اوائل محمد رضا که ضعیف بوده است، شاید اونها تمایلاتی به یه دبوکلایی داشتن که اونو به شاه میگفتن یا به، ولی خودشون جمعونه میکنم دیگه میتونستن مداخله اینطوری بکنن، مداخلتشون دیگه از راه دستگاه دولتی میشده اگر میشده که بله بله. آقای زیرکزاده شما در مجلسی که بودید رؤسای مجلس، رؤسا میگن به این علت که در مجلس 17 رئیس مجلس عوض شد و کیا بودن و رؤسای حضورتون در حاضر کنم ببینم که این اگر خواد تا چه اندازه وظایفشون رو انجام میدادن، اگر درست انجام میدادن. اگر خاطرم باشه در مجلس هفتم رئیس اول که دکتر امامی بود، امامی بود بله، بله دکتر حسن امامی بود، بعد از ایشون عوض شدن، بعد از ایشون عوض شد کاشانی شد ولی بعد از نمی اومدم، نه خیلی ایشون نمی اومد ولی مهندس رضوی اداره میکرد بله. و بعد از ایشون معظمی شد رئیس مجلس بله. بنابراین میخوام از ایشون تقاضا بکنم بفرمایید ببینم که رئیس مجلس تا چه اندازه وظایفش رو درست انجام میداد. والله رئیس مجلس در دوران عادی رئیس مجلس خیلی رول داره و خیلی نقش میتونه بازی کنه، ولی در این دوران 17 که حقیقتا مجلس خیلی شلوغ بود و مانورهای پیچیده زیاد درش میشد، رئیس مجلس اسباب دست فراکسیون های اصلی مجلس بود. مثلا در امامی بیشتر اسباب دست مخالفین مصدق بود تا رئیس مجلس، حرف اونا رو بیشتر گوش داد. مثلا چندین مثال ما داریم ازش که او کاملا نظر اونا رو عمل میکرد، نظر حتی نمیشه گفت نظر بی طرف داشت، و از این جهت هم بود که این همه ما اصرار داشتیم که عوض بشه و مصدق باشه. مثالی که میفرمایید ممکنه یکی مثلا یکیشو که در ذهنم هست مثلا همین قضیه رأی تمایل به قوام دیگه که ما اوبسیکیون کردیم دیگه، و ما در حدود 30 نفر وکیل در جلسه که برای تمایل مخواستم یعنی حاضر نشدن و اون محاضا جلسه رسمیت داد با 42 نفر، بس که میتونست نده، اگر یک وکیل یک رئیس مجلس قوی بود نمیداد، ولی او تشکیل داد و رأی تمایل به قوام گره، البته 40 از 72 نفر 31 نفر 71 نفر نرفتن، 42 نفر رفتن. برای اینکه این مسئله مبهمی به نظر میاد. چون مبهمه شخصیت رئیس داخل میشه. اگه روشن باشه که شخصیت رئیس نباشه روشن نمیشه که. منظور من اینه برای کسانی که در فعالیت‌های مجلس اون زمان خودشون شخصا وارد نبودن و یا اطلاع دقیقی ندارن، براشون عجیب میاد مجلس 17 که در اونجا فراکسیون نهضت ملی یه قدرتی هست، چگونه امکان داشته که رئیس مجلس بتونه که جلسه ای تشکیل بده و قوام سلطنه رو پیشنهاد بده. همین دیگه وقتی تشکیل که بالاخره ما که نمیتونستیم بریم با کتک کاری بزنیم بکشیمش که دعوت کرد تو اتاق، ما نرفتیم اونا رفتن،
نشست و رای بله رای تمایل گرفت. خب ما که میسیم بریم بزنیمش که ما فقط کاری که حد اکثر کاری که یک وکیل میتونه در مجلس بکنه در ایران اوبستریکسیونه یا یه فراکسیون و ما کردیم. ولی از نظر قانونی که کار او کار خلافی نبود بود؟ نه نبود، میگم چون مبهم بود. اینجا شخصیت رئیس اینجاست که بایستی بگه نه آقا چطور من 31 نفر رای وکیل را از حق رای دادن محروم بکنم؟ باید او قبول نکنه و لا البته قانونن شاید زیاد ایراد بهش نبود ولی منطقا و از انصاف غلط بود و او نباید این کار میکرد. یک رئیس قوی این کار نمیکرد. لطفا روابط رئیس مجلس رو با شاه و نخست وزیر توضیح بدید. بله تمام این آقای صدقی بس به اشخاص دارن. بله روابط اینها مطابق قانون معین مشخص است. اگه شخص رئیس مجلس قوی باشد او رئیس مجلس رو بالاتر از رئیس دولت قرار میده. اگر ضعیف باشد مثل یه وکیل عادیه. معتمد الملک حتی رضا شاه را هم سرجاش می نشوند. ولی خب وزرای رئیس مجلس هایی که بعد از او آمدن سردار فاخر بود. حالا سردار فاخر که آخریشونه، باقی همشون نوکرای او بودن، اصلا فرقی نمی کردن. ملاحظه می کنید همینطور در حال تازه سردار فاخر یکی از رئیس های مجلس خوب بوده است به تناسب دیگران. همشون همینطورن، شخصیت نداشتن. اونایی که شخصیت نداشتن رئیس مجلس پایین می بردن. آقای ابوالعاص کاشانی هم که البته گرفتار این دیلم بود که هم میخواست خودشو بالاتر از مجلس. آقای کاشانی در همه آخونده همشون همینه دید. اینا خودشون رو بالاتر از همه میدونن. کاشانی خوشبخت درسته، شما وقتی اعلامیه های کاشانی رو بخونده همیشه میگه من و شما این کار کردیم. بازه میکنید یعنی خودشو با ملت روی یک سطح، خودش یکیه، ملت ایران هم یکیه. من و شما قوان سلطن رو انداختیم، من و شما چک نفت رو ملی کردیم. و او البته اون میگه من مجلس کوچیکه واسش بیاد مجلس بشینه پشت میز صندلی مجلس احترام میشینه و شادم یکی هوش کنه نمیدونم یه حرفی هم بشه. مجلس نیامد. خب وقتی مجلس نیامد اصلا رئیس مجلس دیگه در بین نایب رئیس هر قدرم قوی باشه رئیس نیست. نایب رئیس بالاخره نایب رئیسه. خب اینا به کلی و ریاست مجلس از معظمی در یک دو مرزمی آدم قویه حقیقتا توانایی بود ولی خب اون تفلک در یک دوران خیلی متشنج که اصلا صحبت جنگ های خونی حقیقتا در بین بود که حقیقتا مشکل بود که اداره کردن مجلس سر کار بود و ما حاضر خب مجلس رو اداره میکرد با همه این سختی. شما در مجلس 17 که تشریف داشتید سایر نمایندگان برجسته مجلس 17 کیا بودند و چه تأثیری در روی مجلس داشتند این نمایندگان؟ والا من تصور کنم که نمایندگان برجسته تر از همه البته شایگان و رضوی رو در جبهه ملی بایستی اسم برد، البته بقایی و مکی و مکی رو اون گنجهی جواد گنجهی البته به درجه پایین تر از مکی و اینا از اون دسته باید بکرد. ولی تا زمانی که بقایی و مکی به اون طرف نرفته بودن اون طرف آدم برجسته حسابی نداشت. بله. ولی وقتی اون دو طرف تا اون دو تا برجسته بودن در اداره در کارهای مجلس مقصد وارد بودن، سابقه دار بودن. بدونی سابقه داری در مجلس خیلی مهم بود که بدونن از چه ماده استفاده کنن، چه موقع اختار بدن، اینا خیلی دخالت داشت. و اونا گنجه هم که مدتا نایب رئیس مجلس بود از آدم واردی بود، اونم خوب بود. و آقای خدا بیامرزدش اون حالا اسمش هم همیشه فرامرزی از اون با نفوذهای مخالفین مصدق بود. بله
تیکه ها رو درست خورد. البته میر اشرافی از اونه بود که فوش زیاد میداد، جمال امامی اینا سرسان زیاد میکرده، ولی اون شهرت از نقطه نظر مجلس گردانی نداشتن. نفوذ و اگه نفوذی که داشتن زیرجلی بود، علنی نبود. میدونید نفوذ مجلس یه خیر از نفوذه زیرجلیه. مثلا خب نفوذ زیرجلی معروف بود که مثلا در قدر دور مجلس های 16 و 17 اون دکتر چی یزدی اسمش یادم رفته، چی بود اون یزدیه، یزدی بود وکیل مجلس چندین دوره، خیلی نفوذ داشت. ولی خب اصلا علنا هیچ کس مجلس اظهار نظر نمی کرد، ولی خب گفتن خیلی نفوذ داشت، ولی اون نفوذش زیرجلی بود. دکتر چی بود؟ آقای طاهری، دکتر طاهری، بله. خب جمال امامی هم میترشاد این اواخر دیگه اصلا خیلی کم حرف زد و نفوذش اینجوری بود. میر اشرافی همش فوش میداد، میر اشرافی شهر قنات آبادی اینا فوش میدادن. آقای زیرکزاده از اینجایی که شما آقا اجازه بدید چشم من میذارمش برای بعد.